سلام مادر. هسته نبو خوبی؟ سلامت باش. چرا زندگی به هم ریخته است؟ امیر که در حالش هیچی بیشه خب در حالش هیچی بیا خورده بیا سلی رو سیلا ریختن این زنده مونه نونم هر حیوانی هر جون داری بیه تا موجودش کناره و خرده و نونم کارتونه سکت سخت مخواه چه دومی خیلی افتضاح شده این زنده نه روغن رته روغن ریخته؟ نونم کارچی بی منه رد شدم یه چه میگفتم شورام اورو هم تا چون جاله میری دراز بیدم یه تشیار شدم به خورده اصلا جالی نماز نهای نماز بونج ساعت 3 شب سرد موبی گفتم نه امی حالی چطوره انسان خواست برسد کار آیا افراد خب دنی خوام برسد کار اینقدر عاجزه بیدم اینقدر ناراحتم دنی ترم الان داخله؟ حالی جشتن نه حالی هیچی ندن الان امیر داخله؟ امیر داخل بده خواب یا بیدار؟ امیر داخل درده تامین نخورده این صحفتم سکو لیوان هم آورد بس دایم حالا این صدای چی؟ یا اول فرد یا خدا یا بفرست چی سکو نه مسیله هرچی بی چه خوش دارم چه نمیم کارچی داخل یا قدی وسیله کوخت شد جون داری بی چی ما چی میتونه نه چی کسی بیچه رام آقا امیر خوبی؟ حالت چطوره؟ دست پاها جای زخمی چیزی چی نداری؟ آه. بسته بودی فشار به دست پاهات اومده؟ خشکو بیار فرزاد کجاست؟ مدرسه؟
آیا فراتو فرزا بله. رفته مدرسه همون بچه حالا نو موافسته نیومده؟ نه این قرار میرسی امیر حالا نگفتمه خیلی امیر چیچنه بیو ناراحت بیریم برای امیر هیچ تعریف همون بچه ندامه که همچنان اتفاقی بسته نه این قرار هم آشو سیش ناراحت بیرو خیلی سیش ناجرانم خیلی آیا فراتو بچه کن نورجشت گناه داره. مادر فهمه هم میره رنان دنبال تو رنان دنبال تو هست سراغ تیزه من بیان سراغ نیزه کنیم تنخورین بیارم جریان یه بی جریان تو قشنگ بگو جریان تو نه مامنات چی بی جریان تو ما با امپراتور و فرزا ریمکو یه آدرسی و فاطمه سنم گفتم نیکوستاره اسماعیل جایی که مخفی بویه یه چی بوره قایل کنه و یه چی بود جای داره که مادر جا خمالی داره یه قردی نشون مداخم امپراتور و ماشین رده عزیزم و ماشین رده دیدیم صدای یک جریوه اومد صدای جریوه خیلی نزدیکی اومد چی کردم رفتم جلوتر تا یه بچه یه نوشابه او مادر نه سرشن رسید همون سرشمو این ها مادر تو اینه اشبال تا داری این بچه یه خورده او یه دو خوشگه بود یه دو وسیله به این بچه دیون فرار چی به دست حاله چی منه دی بیشتر فرار چی مادر مره و یه ضربی جور گفت یا خدا کمکم کنی دوربینش چی دی فراری چی با دوربین فراری چی عزیزم تا اینه سواد بشو بذارم نید فراری چی جافتی میشه دی کمکم کنی او خلونو چه کمکیت کنم مخیه دالویم هیچی هم وسیل نیستی چی کمکیت کنم منم جریان چنه او بای ما پدرم سوچه کشی موادی کشی مادر من فلاق 6 و رشیشی یه 4 سال 5 ساله مادرم پیشمون نیست زندگی بکنه این ساله 12 من همین من او کوچه من او کو من ایکو من پدرم زندگی کنی اینی نظام چی بی مادر اینی نه بردم شما چه لقمه نون بدمش اینی نه بردار نون برام نون پاینه سنه یو خم پدرم این ریمینه زمی چیدم ادام نونی خرد ما همین کارتاسبی موبیهی درامدی نداشتیم و من تا یه نفر موبی جنز بلره اومه من جنز گین دار جنزت کرینه لی جنزم تو کوی بیتا برین جنزت داری اومه مکو بعد بس پدرم مچی را داخله چمه وقتی تنافه بس را پایی 20 متر فقط همون چمر بگندی سا هم زرش بی گفتن یه جنزی ایره یه جنزی واسه سر چمر خمام اون طرف نشستم بی یا لغمه همه نونه اول خردین تنافه بسی چی با پدرم را تنافه 100 دقیقه لوگی پدرم ره زمت سر هرچی که واسدیم که آیا ده بوینمش ده ندمش واسن یه 3 روز 3 شوی روزی که بارون بی بارون گیرو تا حالا این اتفاق بس من ای کووید من ای به هر چی که باش گفتم بیا بره ماما به زالشی را دوربین چیدی زالشی را با همین طرف نرایی بکو جونم چرا بوسه ماشی بالاتر خونی بر و دوربین زالش را میگم ما امپراتور خواهش مندم دوربین دقت که تای بچه همین دنبال ما تای مامه شومونو یه شوی درست کردیم خردیم صبح از خواب ریستان تایی بخور تا این بار همیتونی که زرور شو بیده همیتونی بخور دیدم خواست فرار کنیم دیدم مرا تا نون بدمه یه تخم مرجی و یه 2 تا گوزیلکو راست کردم بی نخوام برم نهام لای نون کوتی چرم دام دستش با یه پیرهن دردهی
تالینش و درگنی زخمی یه جیوه لاستیکی یه کفش لنجیه و همه یه ره ما هم دنبال تو ولو بیری ایسا دامد و خلا من آشنا چی نداری بیا بریم حالا با اون ره چه ره این بچه سرگذشتش چو دای دام تا خلا بیا تا بریم دنبالش من رهیزم همین جامون راست بکنی نلیشتی من دست سوزیدم سوز چردن بی ایسا من کارم چردم بی تو رفتی بای فاطمه و رفتی بای نمیارم ما مزامش ما رمضان شو بود چه مزام داری که رمضان شو بود دمره نخوام بره هر بیرندگان عزیز خواهشمندم باش التماس دها دارم سی تو دها کنم از خداوند از اونا که همه چیز سی سلامتی جوون تو سی سلامتی بچه تو سی سلامتی خطو که ماچ به امیر بکنین یه سرامجومی بگره یک مچی وش بکنین خواهشمندم التماس توی کنم نه بیتون غیر بیرندگان عزیز خواهشمندم دام تو از او خدا یک مچی وش بکنین تا یه سرامجومی یه زندگی پیشرفت بکنین دستش و یک کاری جرم و دنبال این عشق کنونم این مردمم بزنم بدزم بگرم خدا که بشه محمد کنیم هر محمد نبی مادر میترسم خدا دم مغازه دیدمش محمد دم مغازه دیدم محمد اومد به خرید بکنه او رو دیدمش زبانی کراسی بابا هر دادی زبانی خدا که مچش کنه محمد که مچ حالا مادر اگر کسی دوست خواهی در همون صبح که رتا حلای بچه نورگشتی از گسنهی تشنهی من هم بگم نگفتم ازش گفتم باید مامون کن اینو پیدا کنی بشن گفتم بسرم گم برا پدرت پیدا که شاد برگرده شاد ترسه بو اومده بو بالا مخی زنیو یا پیر زنیو نیترم برم داخل کو بشن گفتم ایسو نونو دای نه بطن یه جای اومد گیری تو بش نمیشم هیچی به همون خدا ولی مو علاقه به هستی سر کار نه این کار من نخواه بل همین من راست پیر بکنی نیمه جیبون این پیر تنیخواه مرة این پیر نینام جمعت مرة بکار کری همین نخواه خب پیر درارا الان به همین رو میخوام بسونه تابره از او دست تبانده فال تبانده ماهی بجردم پالون در دیکنه نیترم بجردم خدا نیاز داره آقا ما گه تاوت بده گه تاوت بده تو تعهد داره پاسگاه خو خوش تاوت دا باش انت تاوت بدی مزامش نو نه اوی نه به قرآن مزی هیچ نه آدم نه هیچ نه نیترم برم درد سر تو خیلی قابل به درد سر الان میخوای شوم بخری خیلی چه راست که نیستی هیچ نیخرم یا ما و روزه بیدم یا هم سرمونو چه برام بخرم اوره کنید آقا کمشه بیا بردم چه برام بخرم تا اون برم خب من نیستم برام باید کار کنم وقتی با اسموید آقا بمیرم بعد اینی چی تو ایچی نشانم یه روز بمیرم الهی شو چه روزی بخوام چم کنم گره ما نبیجرم هم هیچ تاز شام سش هم هیچ هفت طبقه دارد که رزر همین خاک میشه هم بر همین تاشون هم رزر همین خب باید بالاخره 3 متری بریم 1 متری نیم میترم برد بنا خب باید اصلا شاید بیلون بخواه اونا رو پس بگیرم اونه تا پس بگیر ایشالله پیدی خواهی 80 میلیون پیدی خواه 80 میلیون پول بیانم قول میدی چی نره نظامش نو اون رو اک میلیون برسد اون رو مره کم خب هیچی نه برای سرکار بهتره اصلا تا ایست رو مره
تا این 10 سالت این پایلیت این اینجلیت خوب بیا بوین سلی اولیت خوش که بینه ساج لول اون دویتو خوب بیا مادره نه خواهش دادی داست رو مره تا این راست کنی تا این راست کنی تا این راست کنی عزیزم اینه که راست شدی جو ری موسید بر بسکار را خواهش تکنام ایه چی چه هی صبح زی هی بره آیا پرات بله بفرما. گوشی تا خدا خاموش کردی بیسیت گوشیم نخاموشه گوشیم روشنه گوشی از همون رو تاله روشنه گوشیم همون اسماعیل بوکی خواه زمین خواه نیت از اون زوابش این تا اونو بیسته بیتیم دیده دپا خب بس بی سخت هر دفعه میومه از دم تو ای پس جدل ای قرمه همه جام از دم شده سکو ای بازم خدا که من چشکنه چی ممنون. بازم خدا برش بیا که نزه بخشم. تا بکشد بود یه جایی من ممنون شد همی چند نزه ممنون میشی با خدا بلای باید بسرش بیارم تا شکار کنم شکار چکر باید این چلش بسود شکار چکر میگه مزام زنده ما بود شکار چکر میگه در حالت زنده ما ای دای ایگو در حالت زنده ما بلای چو استموغی حالا همون اسلام اصلا همونیش تنونی اسلام یه دفعه ضربه فقط دنیسان این جا بعد پا و بعد منی سرما زر خریده دیگر پا کشت اونم پوشک خربی که داده تو بست پا بازم اگر بست سر یا خاکی چه گیرتی من مادری اون تامینی نکنم من جو ایده سرشونه بزنم دم مرة من يهدار الشو هاي بوشوا بلعب وش دروس كنا وصلت وعلاني خريف نو تبي زعلانه چه بابا ديارة بيدي لگونو پدای بینو چفتار بردو چفتار اومد میگه خرازی خرازی یو اساسا دادی و به عزت داده من پس میواسا چیلان بیبرد برای مورو چیلان خوبی بیزه چیلان تو به همین رو واسا اون یه قاره ازون چیلان تو بردام مای فرانچی خلاص شو من ديار نوجا من ديار ده زعلان رو آمدن رو حالا بتا بیام سوال بخرم هرچی این شاطانه خود جانه چیه ما صبح خوري سان خورده پنیری و نون دام فرزاد به رفتم به این طرف نوما یه چه من سردم بی ده چم ده اومه بی ده گفتم خیار را ده بل بخوصم عزیز بیون زمان بیدم کلی بدنم کفته و بیره مادر 4 روز جسده شو روز این گشت و کوبزه و در بزه من او خار برم مادر ریم یا قاری دیدی یا قاری دیدی میگه قبرسون دی قبرسون هم بهتره امیر فرما دست شما در نکن. نوش جون قایق فرختون عزیزم چی زحمت کشیدی من همراهی کردی دنبالم بیدی بلوم نکردی تا امیر آوردم ما در این حرفی امیر مثل برادرمه. برا کتا کبه جمعی براسته کار پو دای سی چیه دنده ای خوخه باید تیم دیوان بوی خوب پینا تا برخ کار نوری دای جان هر چنه این خیلی مره خیلی بره و تا مای زنده اینه زرکنو باید خیلی کوی خواهم راست کار این خواهم بیا من نیترم خیلی پینای رو واسه از اون واسه این فرزاد یا های به های نیست نه من نیترم برای تا باید نیخوام بره بابا چی کنم ایده بیشتر چی کنم سکون یه 4 روز به این کار علیشان بل اینه خواه بود تو خوبه یعنی خیلی دقت بود چون راه همه رم در شوری دیگه خوبه براسته کار
ایگو اگر که نظر نیست برا بخواست برا تو بخواست میخوام میتونم برا ازو بیرتا خود زده سردو بود دو شد یکی لیزنش الان داغه بتا برای چیلان دا بردا چیلان در دا خورده چیلان نه واسه کتیم بسی رو نه واسه لباسم نشوشتی بسی ستو چرا خب تا برای رپورت کتیم بیان نیرا ستو خب ما میری شینی مدیوری یا میری مدیوری منو بقا نیرا جونه نمیرا ای جون نه برا زرجیلات نه بخیر این روز خسته دنیا و بیا یا قاشق امیر آیا پراتو بله بفرما. دستی چه شاهد میری دستی چه نگو چه حق نگو چندی میگشت خالو بیا گفته با بیمه مادر الان مد سر راه گیر کردم اگه امین نره سر کار خرجی چیزی ندارین چی بخواین اگر هم بره خب یا اسلامی یا سالاره یا اسماعیل یا یه بنده یه خرای یا چی میان سر راش. آیا پراتو بله همو اسماعیل الان داغه مدوش خیلی و همو چو و وسیلی و مجزمون پشتش هم خون مادرم در چی کنم هم مادرم بیل امیر واسه که مچم تاین درست کنم باش بهش میگم تریز در توانش بی فردا باش بهش میگم حتما فردا ایلمش بره باش ده فردا بره سرکار اما که مچم اینه باسی راست بکنم فردا بره به سرکار کارش نه اگر امیر مزاحم کسی نشه خوبه کس مزاحمش نمیشه امیر دنبال عشق عاشقی کرد زیفشن خالی تجلیوش نگم دنبال عشق عاشقی کرده دلش ایخا عروسی کنه دلش ایخا نوزاد بگیره دلش ایخا خانه داشته بود اما کو پیل وقتی پول نباشه کو بس کو زندگی خیلی دلش ایخا خیلی دوست داره ما هم میدونیم هر چی در توانم باشه کمکش میکنم مادر ایشالله عروسی بگیرم ساخت درست کنم اما هم دل میخواد که امیر یه ساختمونی داشته بود یا آپارتمانی داشته بود منش بنشینم اقلا نمازم خدا رو ریوش کنم اقلا باش نازف بچشه بچشم بخاطر امیر یعنی در پشت چامت چه در روح چامت در گردنی من با چامت هیچ آمن رفتی ندارم بخاطر امیر خواستاین درست کنم امیر بمردی در درستش نچه امیر بیا حرکتت خوش کابی که شبرت بیو اهلی شلوار تا خوش کردم بی نامی داخل گفتم اینه گفتم کلیا پاد کتن خاکش بی بار ریکاب ششتمش بی صبح زیریسان تا اساسا ندیم باش چی رنیش کرد؟ چند تا چیلندی ده همینه بچی تا نمیده از بارتا هم نره بای یکی در درد سر بیاری مچیدمش چه فرزاد اومد یکیشی چند یکی لیشه چینه ارتی کار سر من یاوردی چی دیگو بالا
دستتون خشکه نه چند روز کار نکردم دست خسته بود آی نه دستلان دردی کنه Nari, vej var betyder. تا ایره بتیران نبس Ali, ها نه vej var iş betyder. Nerede divarış? نیه با تا همینه بیشتر بیار بشی خسته بدی بشی خسته کمر درد بکنی. فرزان نوه نه فرزاد مدرسه نه یا تعطیلی ها بینی شطاز بیفتره یا تعطیلی ها بینی تا برسی خود دست باید چه احساسی تعطیل آقا امیر مگه صدا در میکنه؟ اگه فشار بهش سرت میاد نمیخواد کار کنی نه تو اذیت کنی. بهتره خوبی امیر خوبی دستبال خوش حالا به خاطر مادر بگو خب این 2 روز نرا سر کار تا خورده یا به خاطر تو مادر بزرگ باش سوال مادر خیلی به من احساس کرد. امیر همون پسر است. نری ترس کوره بیری خدا بکشو بیا خب نه بیا او بخنو بخد تبره نه بیا اوی نونی چی بخد با
خب وایستا وایستا سرقتی سر خوشی سرقتی من سر چند روزی به چه نمیکنم ببینیم ما تیمی سلمان بکن دوم آوردی ستا دوم آوردی 4 و 5 روز کولی کرده این بچه ها برای کدو حالا کنه صابی پاسو پسر با تشناختی چی گریسه نه پس داشتنی نه خب الان شوی الان شوی نه نه الان ریم خوب نبرم ایدو الان ریم ساب کن بیا برای نون الان ریم یه چایی چی بخواه تا بریم نه اسم تصمیم نگریده اینو بشید تا چه ولی گفتمش و اپراتور گفتیش آه. یه زالش گوشی و فیلم مرداره را اگی زدن مرا زالشی رو و فیلم کوی فی مرداش الان ما نگرم سکی ما واسه میکن یه دقیقه بشی یه چیه؟ یه امیری چی گفتم من بلیا و بی تابران بجرمش سب کن یه دقیقه بشی تا من جایان چایی اتنه بخواد تو یخ تابره زیدی من الان با ای کتی سرد این من تره درالشی تره خب تو بشید چایی بخواد الان ایره یه دقیقه بشی سکو بشید بشی یه دقیقه بشی تا چی آوی چایی چی بخواد اینو بیایی بتش خراب بکشم سب کن خراب بکشم بوندش نخی چی نیست اینه نه فش کنم نخ آورده بیرون این سینه بیجه تا امرای نخی بیانم هیچ نره سه چفشه نه بشی تا من نخی بیانم به تامین بوندمش نکن تا دو نخه چفشه تا بواندم سب کن تا بوندمش سیزانی بدوزمش گناه ستو بود ستو زیمتسا زایان شستیم بگو ستو بی داخلش یه پیای راسته خب امی من باشه بیام و دید تربیه او پیاکو منه با اون گوزه برد می قاری یا تناف دقل او بی رزای مقار نام دقیقه به رزه مقار ها با او توسی چه رزه مقار اصلا سرای چی چه بونجت چه سرات زی نه این سرا و نچه ده نه اصلا هیچ نگو زیدی کشتم اوسو چه در بونجت تو نچه ده ستا تو دونی باوتمونی نچی ماهی بره های ما ستا بره مشو این ما خود بشی نه پایین بشی نه جو الان همون بچه‌ای که تو زایان شستیم گفتی درسته؟ گفتم چه بچه‌ای و کردیدان دنبال پیجشت این بچه دیدم یه جیغ زد دیدمش ردان سیش فرار چی جرفتمش آوردمش از اون برگشت بدون که زد و تو که کمکم کن همه چیزی که الانی بچه برند گو مادر ما باید بوم همیشه وقت با کو زندگی کردیم روزگاری کردیم اومه یه نفر اومه و بوم که جانس بلیدم یا تابرین جانس درور باشون اومدم باشون من رید مکو یه تنافی دستی من پدرم بسیش که من یه سای تناف بین رد قلیوی اینا خستیم گفتی خب اوسو باو چی در نصداشش نفتم ندیقش بیا هم بریسا هرچی کشیون که باش برا باش نردم نیش نتمش که باشم بردم بیا بلون چی و چشور منم کو کشیون لباس ما او هرچی کردم بام نومه بلشی کنم یا دنبال صبح خوری سن تا ایرین من ایچ رخو و بونجش کردم یه خورده او جرمی دست پالش ششتم سرش ششتم پالش ششتم با صابون و با اینو همه ششتم یه خورده گوجه و تامور راست کردم سیش بخری ماما بیا سال وقت تو به تشموش کرد آقا یوسف تا الان هیچ که ندید که بچه کنه که بطه برای منو سرد اصلا سیسا پاسگاه خبر نگید پاسگاه خبر داشته تا پاسگاه من یعنی ایگه نیترم بگم ایقان هر چند ایخواست بگم کو هلوشی گوتون ایگه بزنن هوا چشم نواره ای چیز نرم یه رای مقار یا هوا ناره ها یعنی هر که برای ایگه داخل زنه میگه هم ای گفت نه زنه میگه ها ایسی که تیگوی معمول رو بردم منو قار نترس برا داخل نه ایگه نفس اون نیا بالا دوباره اوسه سیتامو برا منو قار
ما شاید هم برم مورد نفسونه یا بالا شاید همون بالا خب تو یعنی دیش کشته کنه بود. ده سراخ نوری جم چاینه بخر چاینه بخر نو کسی ده چاینه بخر چوینه بخر ای اونه بخر بخر دا بده ترا تا بره چاینه بخر چاینه بخر اشکال زین اون میخواستی ده بخر چای تا بخر بله ایتان که من چاینه بخر چوی مریض نریزد خود. چوی تا نریزد مریض خود بخر ایتان که من چکم یه نفری جور میارم که البته خشم منو میکارده عاشق جنز چی یوسف میگه میشه اوسی خیلی میشه عاشق جنز چی با هم بونته جنز که طرف بچشونم تا ایرو یه چی ده بیا همین سی تایی بقیه بیاوریش ایتان بیارمش ای آرام دیشتم بی 30 روز مبادا ای آدم چی که قبره بتوری بیاریش چیه؟ چی نداری؟ برتی های تو اب بخوام برهنه بیان تو برتی ها ده بگه من چی بدمشیه؟ سالار ای وای بازم سالار رو ما به چکونه میاداری ساره نیسته غیر از همون سالار منی منطقه ده چه زورن نیکنه برم هم تو کار دید ای خیمه برم و برم منو قارب میرم نه من نگاه تو برم خب الهی بتنه خب باید که من چش کنی درسته؟ ترسان سالار بیا بتونه و مو بسونه گناه نیستونش خب سه سالا بخواب بچه سالا خوش 3 تا بچه دار بزوی خواست وقت کنی خب این ندار بره مثل چیچی و کو و رای و نه برم مادر نه چوی نه تا این بخر گناه داره چوی تا بخر عزیز تو راضیه بود تا برم سالا رو بیارم که من چش کنی میترسم سالار خب من خواب بیا بخرمو نه اعتبار سالار یه خصومتی دوی من نه رو بای من رفیقه من جوشه یه بار نجات دام من سالار رو لیشتم 30 روزی که بخوام خب و یشه 30 اسمایی و یه بزنم و تا یشه آن روزش استفاده کنم و یشه سالار چون تیتو من نبات و خود جردم نباتم دنی خیلی با هر همه جور اینا بود تا امیدو هر جور خود راحتی تصمیم میشه ظالم سالار بل تا سالار بیار میرو هر جور اوسه خود دلت خواست تصمیم میشه بودی خواست باش بیرو بودی خواست باش نیرو هر کاری خود بدیم من الان ایران زن سالاری زنم باش هم معرفی کنم دشو الان شوی ساره هم نیستی و شکوره زنش زنیا اختیار دلی بتونه من نیش کنم اختیار و آخر دیشه مشکل با هم کار دلش نیش کنم به خاطر خدا چی بود به خاطر رضای خدا اوس او یاد دقیقه نه یاد خون یه فقط اینه رو بهش برسونیم چی میخوام که نه واقعا ما ایسینه الان اون واسه ما خب خیلی چیز ناراحت بود غیر از سالار هیچ که جوان میکنه به یکش لیو تربید بود آقای پاتو بله فرم کارم درسته که به زن آقا سالار بزنم بیایی آقا امیر الان سالار حرفای خیلی بدی تو محل بهش میزنن الان سالار بیاد اینجا اصلا بهش اعتمادی نیست چون هیچ که بهش اعتماد نداره وقتی پای بچه هم در میون باشه اگه جنز هم نبینه براش مهم نباشه جنز بچه رو میبره الان یه 5-6 تا بچه زیر دستشه که بهشون مواد میده برن بفروشن و چیزو بهشون نمیده بچه ها بخورن بره کارشو کشی بره مواد فروشیشو کنه میخوام فقط دقیقه که بچه لازم خشه و این بری نه سالاری که میشناسا این خیانت داره این زمان بچه نزد دست ندار به موادش آقا امیر همین فرزان من نزد دستم بید ستار اون فرزاده بود آقا امیر تو چی نمیدونی این بسته مالش چیه صاحبش چیه چیزی بهش نمیدونه اگه بره اونجا خودتو بندازه تو تله بچه رو بردار فرار کنه یه وقتایی یه کاری پول از ورتا این هم بیفتیم درد سر خودت درستی گون آقای برادر نه درستی گون ولی الان به خاطر جون بویو چون در خطره شاید این سالا بتن ذاتش بره شاید بهش برسه که هی حرمه آموز ظاهمی ما و بیه آقا امیر تو اگه میخوای سالا رو به بهونه گنز بیاری
هرچی کنی به اعتبارش نیکنم کرا را دست مون نبری بدبخته کرا نیبره وقتی که یو من الانم نه اصلا شاید زای چیگو مخبلش نیستم شاید ارمونوغار خمه بمیرم الان ما این سالان من این کارم خبره دونی گونسه حرفه ایه الان من این کونوردی بگو جنزسی خیلی حرفه ایه آقا امیر الان از زرگزان با خاطر این خواب چی خواب مادر اعتبارش نیکنم ورد و نایما من اعتبار و سالار نیکنم الان نه سکن خیلی ناراضی نیست من اعتمانیون و سالار ندارم اعتباری و زندگیش روزگارش سباچ صحبتش ندارم هیچ اعتبارش خب لازم نیست بهش بگون و یه بچه این یه قریبه بس سالار میرو ایگاه بچه خواهر می بای رفیقم ربی و کو رفیقم رزای داخل سعی یه دیده چه رزای بچه یوسف تا الانه جای پدرت بلایی چه رزای بچه نه ولی ایدونم چند کیلومتر این چندی بالا کو چه رزای بچه خیلی اندازه یه وی بیشتر از لازم نیست که بهش بگون یه قریبه سالار رو میرو ایگاه بچه خواهر می فقط با رفیقون رو بیار کن نزار رفیقون کلنی و زیم بچه اونم طبق مثلا اینجایی چی میشناسا فقط سالار این منطقه درست میشناسه سی جنز و دانو خیلی قبلا باشه گشت خیلی مثل باباشان دستگاه زیبتایی منطقه درست میشناسه اریمورو از خواهنه که گاز جرفتمون یا چیزی دیگه سالار دونه چه کنی سم یا چمد خب من ای سالانه نبرم ای بلانه روز میرم همین گیریم واستا بیا راضی بیارمش آقای پراتون راضی بیارمش من ساره نیوردی آره نه راضیه فکرش خیلی سخت راضی باشی یا نباشه نه نه خواهم راضیم به خاطر هم یه کیلو بود مادر باشد باتی آیام این فرزنده من خطی رو بره آدم زن سالار فرطا امیر برزنگش بزنی نو برو من زن سالار